عاشق زنی مشو که میخواند، که زیاد گوش میدهد، زنی که مینویسد. عاشق زنی مشو که فرهیخته است، افسونگر، وهم‌آگین، دیوانه. عاشق زنی مشو که میاندیشد، که میداند که داناست، که توان پرواز دارد، به زنی که خود را باور دارد. عاشق زنی مشو که هنگام عشق ورزیدن میخندد یا گریه میکند، که قادر است روحش را به جسم بدل کند و از آن بیشتر عاشق شعر است. اینان خطرناکترین هستند. و یا زنی که میتواند نیم ساعت مقابل یک نقاشی بایستد و یا که توان زیستن بدون موسیقی را ندارد. عاشق زنی مشو که پر، مفرح، هوشیار، نافرمان و جوابده است، که پیش نیاید که هرگز عاشق چنین زنی شوی، چرا که وقتی عاشق زنی از این دست میشوی که با تو بماند یا نه، که عاشق تو باشد یا نه، از این گونه زن بازگشت به عقب ممکن نیست، هرگز.